هم زیاد خطرناک باریکه. سلام، خوش اومدید به یک قسمت دیگه از ریاکشن ویدیوهای کانال خودتون فرشاد فور لایف فری استایل. یه سری رو با هم دیگه قراره گوش کنیم از کوروش، کانال یوتیوب کوروش. لینکش رو دیسکریپشن هست، میتونید با کلیک روی اون لینک از کانال یوتیوب کوری وانس کن یو دو سام فور می کانال گوش کنید. بجز اون لینک کانال یوتیوب دولول و اسم منم دیسکریپشن وجود داره، دوست داشتید میتونید به اونجا سر بزنید، اونجا رو چک کنید. اگر فور گنگ حالا با چی توی کامنت بریم سراغ شنیدن یه سری فری استایل از کوری وانس. بریم کوروش. یه سری پرودوسر سم میکس و مسترینگ پویا ایکس او، آرت دیزاین کوروش و اماد بیشفعار زد. چیه تصویر؟ ببین هرچی هست یه قرینه ای توش هست. این بگی بس ببینیم بری که خبری است. من دوتا آدم که روبروی هم کز کردن رو میبینم، آدم اکتور این ریزانوهاشون رو بغل کردن. یک دو، اگر کل این تقارن رو صورت مثلا در نظر بگیریم، صورت چون تقارن داره دیگه، مثلا اونا چشن بقیه اجزای صورت کن، یا مثلا تو پایینی نمیدونم چی بوده. هر چی بوده به من مخاطب نمیرسه که این چی بوده. بریم سراغ شنیدن یه سری فری استایل. کوری وانس پیسیز پیسی سری پیسی پیسی کوریمم یه سری میگم با لاس واسه آشیه چون رفیقا شده. نه بابا، این بیت های ای تو ایت داره، هارد ای تو ایت و اینا چیز کرده برگزیده کوری وانس. یه سری میگم با لاس واسه آشیه چون رفیقا شده توی ترک یه هلاشیه. برو بابا رفاقت کدوم چاقالیه، تو این بازی تا هاتی ارزا خاری با داداشیه. یه سری میگن این حرفی که گفت خیلی فکتو. هر کسی که کلن بهتون یه چیزی یاد بدم، یه راهکاری بگم، شما تا جایی که داره دهنتون گیده میشه سودی برای کسی ندارید. هر کی تو شرایط ضروریت عجیب گذاشت و مون کنارت، بگو بهش رفیق. بقیه آشنان همین شایه راست میگه اینو. تا وقتی سودی واسه کسی نداری، اگه اون آدم بات بهت تهشو نشون داد، حالا نگم تهشو ولی میفهمید دیگه، وقتی سود واسه یارو دارید حواستون باشه که آیا طرف خاطر سودی که واسهش دارید با اتونه، یا اینکه اصلا چشمداشتی نداره. باشو زد توی ترک یه هلاشیه، برو بابا رفاقت کدوم چاقالیه تو این بازی تا نمیدونم رفیقاش بودن کسایی که تو اون ترک تو دیسترک دیس آله آستار دو کوروش اونا رو زد یا نه، نمیدونم رفیقاش. نه من که روابط شخصیشو هیچکی نمیدونه جز خودشون. منظورم همین رابطهش با کچی بیتس و منظورم اون روابطه. من یه گزینه به این یه سریا اضافه کنم. یه سریا مثلا منم جز اون یه سریا میگم که چرا، نه نمیگم که چرا، میگم که اون آدم ها آدم هایی هن که به هر حال نمیگم دین، ولی یه بده بستونی ما باهاشون داشتیم، چرا اونا رو زدیم. میگم مگه به نفع همدیگه، مگه همکاریمون با همدیگه به نفع هر جفتمون نیست. بحثم اینه، بحثم مثلا اون پل است، بحثم اینه که از قدیم یه زد و بند و یه بده بستونی با هم داشتن تا رسیدن به این نقطه و یه سری حرمت های این مدلیه. رفیق و اینا منظورم نیست، این که کوروشینا و کچی بیسینا رفیق بودن و نبودن و اینا، اصلا من میگم هیچکی نمیدونه، بدونن خودشون میدونن. بحث اینه که هم مسیرن با هم دیگه. مثلا دوتا ماشین تو یه مسیرن، آقا کوری وانس میاد سامان ویلسون رو میزنه، اون یه مسیر جدا داره، این کوری وانس یه مسیر جدا. این که کسایی رو میزنه که هم مسیر خودشن توی چک، سوال من مثلا اونجا این بود که چرا، وقتی خب با هم دیگه شما میتونید همکاری کنید، خروجیاتون هم خیلی خوب در میاد، چرا؟ اینم یه دسته سوم اضافه شه به این یه سری ها. یه سری میگم بالا واسه آشیه چون رفیقاشو زد توی ترک یه هلاشیه. برو بابا رفاقت کدوم چاقالیه، تو این بازی تا هاتی ارزا خاری با داداشیه. یه سری میگن نابغه روانیه، یه هوی میگیره رو همه تو فاز کانیه. یه سری میگن هرچی میگه تو ترکاش خالیه، یه سری دیگه شابیتام رو تنشون حکاکیه. یه سری ترکاش خالیه،
سه تا سری شدن این آخری ها. یه سری میگن که نابغه است ولی روانی یومز میگیره رو هم اسکانیه. یه سری ها میگن هرچی میگه چرتوهت میگه اینا هیتران. یه سری دیگه میگن یه سری دیگه که بیت ها رو تنشون حکاکیه که هاردکور فناست. یه سری دیگه شا بیت هم رو تنشون حکاکیه. یه سری هیتران و یه سری فن هن زیر پست ها صبح تو سر و کله هم میزنن. یه سری ندیدم فقط شنیدنم. یه سری میدونن نکرده باشم حرف نمیزنم. سری میگن جزو ایلومیناتیه. یه سری نیستاش مدیاله اون. سری هم میگن مخبر نمیزنه. از نظر مدیال همه جز خودش ایلومیناتیه. یه سری میگن جزو ایلومیناتیه. یه سری هم میگن مخبر جمهوری اسلامیه. برو بابا سید علی کدوم چاقالیه. کام اونو ترخ نکن حرف قافیه. یه سری نمیدونن اصلا آهن راجبه چیه. جدی راجبه چیه. راجبه چیه ها. یه سری میگن بالا آسفاس آشیه چون رفیقاشو زد توی ترک یه هلاشیه. خورست داره فریستای. برو بابا رفاقت کدوم چاقالیه. تو این بازی بالایی هر زاخاری با داداشیه. یه سری میگن باید ننشونو بگایی. یه سری میگن نکن میری تشت و بگایی. یه سری میگن برگرد بتونی کنسرت بذاری. یه سری هم میگن بیای میشی محسن شکاری. یه سری روبرون ترک راجع به چی هست حالا؟ چون رنگ سیاسی اونش بیشتر شد ترک فعلا تا اینجای کار. زاری یه سری هم میگن بیای میشی محسن شکاری. محسن شکاری هم چیزه دیگه، دابل آنتاندرا داره. محسن شکاری که میشناسیمش کیه؟ شکار میشی هم یکی از معنیایی که داره دیگه. بگایی یه سری میگن نکن میری تشت و بگایی. یه سری میگن برگرد بتونی کنسرت بذاری. یه سری هم میگن بیای میشی محسن شکاری. یه سری روبرون یه سری پشت سرم جفت طرف توی فکر کشتنم. بدون یه رو رفتم من بازم روی بردم. من فقط دوتا آلبوم میاد بعد مردنم. خب این بود فریستایل دو دقیقه‌ای و کوتاه. چه از لحاظی کوتاه و کمبار، چه از لحاظ حرفی، چه از لحاظ فریستایل دیگه. یه کار احتمالا خیلی یهویی و ناگهانی بوده از کوریبانس. من فکر میکنم هاس نمیدونم چه حسی منجر به بسته شدن چنین ترکی داشته چیز شده. حسم به میگه که درگیری زیاد کوروش و درگیری منظورم اینتراکشن ها، منظورم دعوا اینا نیست. چرا نم اینتراکشن، اکشن، ریاکشن، کلا در تماس بودن، در ارتباط بودن، فکر، سوال، جواب، اینجور چیزاییه که کوروش با نظراتی که حالا میخواد کامنت باشه، میخواد استوریای بقیه باشه، میخواد توییت های بقیه باشه، میخواد تو هر جایی، تو هر پلتفرمی، تو هر میدیومی منتقل شه. خب احساس میکنم چک یه سری بیت بود که خودشو داشت توسط این بیت ها جدا میکرد، بحث خودشو داشت جدا میکرد، میگفت نه من با اینایی که هاردکور فنمنم نه با اینایی هم که ایترم هم. چرا؟ چون ته تش اینا به خاطر فیمم اومدن، اونا هم به خاطر فیمم اومدن، اینا به خاطر اینکه خفنم اومدن، اینا هم به خاطر اینکه خفنم اومدن، اینا تا وقتی خفنم هستن، اینا هم تا وقتی که خفنم هستن. آره چک خلاصه به نظر میاد در راستای رسوندن چنین مفهومی بود. شاید کوروش داشت خودش رو راحت میگه. ببین یه چیزی من به شما بگم، خروجی داشتن و توجه کردم. من به عنوان آدمی که خروجی حالا از بچگی داشتم، بچگی که حالا میگم مثلا زمانی که رو استیج اجرا میکردیم، از زمانی که بعدش وارد ساختن انواع اقسام ویدیوها شدیم، تیزر میخواد باشه، میخواد ویدیو دنس باشه، میخواد پادکست باشه، میخواد ریاکشن ویدیو باشه، ویدیو فان باشه، هر چی. شما وقتی خروجی داری، درگیری شما با بازخوردهایی که اون خروجی داره یه سری از بهترین، یه سری از بدترین تجربهاتون رو میتونه رقم بزنه. یعنی من با دنیایی که خودم توش دارم زندگی میکنم ترکو اینجوری برداشت میکنم. بحثم اینه، نمیدونم حالا کوروش ناشی از چه حسی بود بستن این ترکش، ولی من با میام، من از دنیایی که من میام از این ترک چنین فازی برداشت میکنم که انگار خود خالی کردنی بود بعد از درگیری، بعد از در تماس بودن با این فیدبک های چه میخواد مستد بشه چه منفی، بعد از خروجی هایی که داشته. شاید این ترک واکنشیه که تو به اون واکنش ها
که به کنش اولیه خودت درست شده داری نشون میدی نمیدونم، ولی هرچی که هست برای کوروش آرزوی توانایی بیشتر جهت نادیده گرفتن یه سری چیزای منفی میکنم. اینم کاملا برادرانه میگم به خاطر اینکه خودم هم تو این فضا فعالیت میکنم و چیزی که ببین برای تمام تولید محتوا کننده ها من میخوام، به خاطر اینکه فاصله داریم ما از اون دنیایی که بتونیم با هم صحبت کنیم تو کامنت و اینا. فعلا فقط برنامه مسخره کردن و اگه نظر من نظرت مخالف نظر من سننت، فعلا برنامه اینه تو کامنت ها. یه نکته دیگه هم که باز من برداشت میکنم از این ترک و بازم جالبه اینه که حرفیه که حرف میاره. یعنی چی؟ یعنی اینکه شما یه کاری میکنی، مثلا از روی یه انگیزه یه کاری میکنی، یهو برداشت میکنن که مثبت‌ترین کار جهان بود این کار، یهو از اون طرف برداشت میکنن که این کار به فرهنگ 3000 ساله ایران مثلا تبر زد به ریشش. یعنی دو تا برداشت سفید و سیاه از یه کار خاکستری یهو میکنن مردم. خب اون تناقضی که تو حرفایی که داشت کوروش میزد وجود داشت، چیزیه که توی من اینم خیلی زیاد دارم میبینم. مثلا من میگن بابا تو هم وصلی، تو هم وصلی، تو اگر این کار نکنی پس وصلی با مقیاسای من. یعنی چی میگم؟ یه سری از این بریدن و دوختنا هست که بعضی ها انجام میدن و اکثرا هم به خاطر ناآگاه بودنشونه، به خاطر نمیدونم توی داستان نبودنشونه، به خاطر اینکه ندیدن پیش نمیاد شاید واسه خودشون از بیرون دی کلا از بیرون شیشه از بیرون آکواریوم وقتی به لجن خار نگاه میکنیم میگه که چرا آروم را میره راه برو مادر دیده. چی میگم؟ برای ما قابل درک نیست اونجا فاز اتمسفرش انقدر متفاوته. کلا همینه، از بیرون وقتی یه سری اکشن توی یه چیزی رو نگاه میکنی کلی برداشت میتونی کنی با توجه به لایف استایل خودت. اگر تندرو اینوری باشیم همه چی و هر چیزی که اینوری اینور تا ناموس اینوری نباشه رو برداشت میکنی میگی نه این نمیدونم فلانه، اگه تندرو اینوری باشی میگی نه این فلانه، این با اوناست، این با خودشونه فلان اینا. درست میشه ان شاء الله. تبدیل تجربه اولین بار شنیدن این فریستایل هم برای من معمولی بود. حالا یه کار یهویی بوده دیگه، مشخص از پروژه‌های اصلی و اینکه بخواد قدم بزرگی توی کریر کوروش باشه نبوده، منتها یه صحبت کردنی بوده انگار. تبدیل تجربه اول با شنیدن فریستایل برای من اسمی مثلا 5 و نیم 6. من انتخاب بیتو مشخصا خیلی دوست داشتم که کوروش داره میره سمت این جور بیت‌های جنوبی و وحشی. من دوست دارم البته جنوبی نیست، دیترویت هم استفاده می‌کنم در صورت با حال این 88 هاردا. شما نظرتون رو نویسید راجع به چک ریاکشن ویدیو رو دوست داشتید داشتید فور گنگ تو کامنت یادتون نره، ویدیوهای کانال رو دوست داشتید سابسکرایب یادتون نره، یه دونه زنگول بغل سابسکرایب وجود داره دوست داشتید از آپلود ویدیوهای بعدی مطلع شید زنگول حتما فشار بدید. تا ویدیوی بعدی فور گنگ.